تخفیف بدیم ندیم، کی بدیم، چه جوری بدیم، باید و نبایداش چیه؟ قراره تو این ویدیو بهت جوابشو بدم. سلام، امیدوارم که خوب باشید. من مانوئلم. تو این کانال برای استارتاپ‌ها، کسب و کارهای اینترنتی و آنلاین شاپ‌ها از تجاربم، از مفاهیم استارتاپی و هر آن چیزی که تو حوزه کسب و کارهای آنلاین باید بدونید میگم و مهمونایی رو دعوت میکنم که تجارب و شکستاشون رو باهاتون به اشتراک بذارم. پس همین الان اگر سابسکرایب نکردی کانال رو روی دکمه سابسکرایب و زنگوله بذار تا هیچ ویدیویی رو از دست ندی. خب میخوام تو این ویدیو در مورد یک تیغ دولبه صحبت کنم. تخفیف بدیم یا ندیم، کی بدیم، باید و نبایداش چیه و اصلا چرا این داستان تخفیف باید رو کسب و کار ما باشه. خب تو قدم اول میگیم اصلا چرا باید تخفیف بدیم، چه مزیت‌هایی این تخفیف داره. خب اولین مزیتش اینه که کمک میکنه مشتری جدید بگیرید به همین راحتی. یعنی تخفیف یک تریگر، یک عاملیه که آدم‌ها رو ترغیب میکنه بیان از شما خرید بکنن. خب مزیت دومش افزایش فروش کوتاه مدته. یعنی شما توی ماهی یه مشکلی دارید یا نیاز به پول دارید یا اصلا به هدفتون نرسیدید یا افت فروش پیدا کردید، بهترین راه حل میتونه تخفیف باشه. مزیت سوم افزایش آگاهی از برند یا برند اورنس که بهتون کمک میکنه برندتون رو بیشتر آشنا بکنید، آدما بیشتر شما رو بشناسن، مشتریان جدیدی شما رو پیدا بکنن و کلا اینگیج بیشتری با برندتون داشته باشن. مزیت آخر پوزیشنینگ بر اساس بیزنس مدلتونه، یعنی جایگاهی بر اساس بیزنس مدل. اگه شما ارزش پیشنهادیتون خرید به صرفه، همیشه ارزان، همیشه تخفیف هستش، پس این تخفیف دادن کامل بیزنس مدلتون رو سپورت میکنه، کامل حمایتش میکنه و کمک میکنه که شما اون جایگاه یابی برندی که مد نظرتون هستش رو در بازار پیدا داشته باشید. پس هر کدوم از این دلایلی که در این قسمت گفتم رو داشته باشید و از تخفیف استفاده کنید، به نظر میرسه که مسیر خوبی رو انتخاب کردید. اما تو بخش بعدی میخوام در مورد معایب تخفیف دادن صحبت بکنم. چه معایبی داره، چه ضررهایی رو میتونه کسب و کار شما به ارمغان بیاره. خب اولیش میشه کاهش حاشیه سود. خیلی تابلوه. شما اگه تخفیف بدید، تخفیف بیش از حد بدید، از اون هزینه تمام شدهتون هم بیشتر باشه یا حالا از هزینه‌ای که برای جذب هر کاربر در نظر گرفتید برای مشتری جدید مثلا ککش بیشتر باشه، خب قاعدتا شما حاشیه سود کمتری رو خواهید داشت و در ادامه اگر این ادامه دار بشه و کلا مشتریای شما عادت بکنن به این تخفیف دادن، از اینجا بعد دیگه حاشیه سودتون میاد پایین و دیگه نمیتونید برش گردید. کلا تغییر رفتار تخفیفی توی مشتریاتون خیلی خیلی سخت میتونه برگرده. بحث بعدی همونطور که گفتیم میتونه کمک کنه که ارزش برندتون یا آگاهی از برندتون زیاد بشه. اینجا میتونه برعکس هم عمل بکنه، چون تیغ دولبه است، میتونه ارزش برندتون رو کم بکنه. یعنی چی؟ یعنی که آقا وقتی شما دیگه یک برندی باشید که تخفیف گاه به گاه میده، هر موقع شما وارد سایت میشید آقا مثلا بنر زده که خب تخفیف مثلا یا مثلا رایگان یا تخفیف یا مثلا فلان، دیگه یه سری چیزا به قول اون معناشون رو از دست میدن و توهی میشن دیگه. عادت دیگه اون کاربر بهش سر میشه، عادت میکنه دیگه، از این بعد دیگه معنا پیدا نمیکنه و یواش یواش شما رو جایگزین میکنه. یعنی درست تخفیف برای همون اول جذابه، همون اول آدما رو میاره، ولی از اینجا به بعد دیگه قضیه خراب میشه دیگه. از اینجا به بعد دیگه اون آدم عادت میکنه و اصلا دیگه براش جذاب نمیشه اون تخفیفه و شما رو به عنوان یک برند همیشه تخفیف دار میشناسن. اما بازم تکرار میکنم، اگه برندتون قراره از اول اینجوری پوزیشن بشه، ارزش پیشنهادتون همیشه تخفیفه، مثلا جامبو میگه همیشه تخفیف، این بحثش جدا، این اصلا صحبتش نیست. اتفاقا داره تقویت هم میکنه، اون ایمیج برند، اون تصویر برند رو داره تقویت میکنه. و در نهایت که خیلی تکرارش کردیم، وابستگی بیش از حد مشتری به تخفیف، دیگه بدون تخفیف خرید نمیکنه. یعنی شما خودتو بکشی، یعنی هر چی که کمپین بری باز این خرید نمیکنه، تا تخفیف ندی خرید نمیکنه. چرا؟ خب مشتری تو ذهنش هستش که این که تخفیف میده بذار صبر کنم مثلا وقتی تخفیف داد میدم. مثلا همین پیشنهادهای شگفت انگیز توی دیجی کالا رو شما برید نگاه کنید، همیشه تخفیفن. یعنی یه سری از کالاها همیشه میدونی تخفیفن، الان بخرید نخرید فرقی نمیکنه و این اصلا یه حس بدی هم به کاربر میده، اون مشتری میده آقا اینا دارن دروغ میگن، قیمتو بالا میبرن، هی تخفیف میدن، اما رو سر کار گذاشتن کلا. خب تو این بخش میخوام یه سری استراتژی رو بهتون بگم، باید و نباید های تخفیف دادن رو بدم. کلا استراتژی باید نباید رو میخوام تو این بخش
بهتون بگم. ببینید وقتی که کک شما کاستمر اکوزیشن کاست شما پایینه، یه عدد مثلا 50 تومانی 100 تومانی، شما منطقه که تا 100,000 تومان تا حتی 150,000 تومان تخفیف بدید برای مشتریان جدید. پس برای مشتریان جدید شما منطقیه که تخفیف بدید و اتفاقا هم جذاب آدما رو بیارید، اولین خریدشون تخفیف، اولین تراکنششون تخفیف، یا مثلا خرید تا این سقف مثلا اینقدر تخفیف. اینا کمک میکنه که شما سبد خرید مشتری رو زیاد بکنید. بحث بعدی برای بازگشت کاربرا هستش، بازگشت مشتریان. باید ببینیم که هزینه جذب مشتری جدیدمون چقدره. مثلا 100,000 تومان ما برای اینکه مشتری جدید بیاریم بعد مثلا 100,000 تومان هزینه کنیم. برای اینکه قدیمی رو بیاریم یعنی خود یوزر بیسی داریم، آدما یه سری اومدن خرید کردن، اصطلاحاً یه سری واقعا دیگه مرده شدن، مثلا 2-3 سال دیگه فعالیت با ما نکردن و مشتری مرده به حساب میان. اینها شما جا دارید حتی تا 100,000 تومان هم مجددا تا حتی بیشتر هم هزینه بکنید که اینا دوباره برگردن، چون میدونید آنبورد کردن یک مشتری جدید خیلی خیلی سخت‌تر از اینی که شما یک مشتری قدیم رو برگردونید. به مشتری جدید حالا باید بیاید بهش بفهمونید که بیزنس شما چیه، چه ارزشی، چه دلیل داره که بهش توجه بکنید. اما مشتری قدیمی شما رو میشناسه ولی فعلا دیگه باهاتون کار نداره به هر دلیلی. حالا یه سری واقعا تو همون بازه به شما کار داشتن و دیگه ندارن، چون مثلا نمیدونم دانشجو بوده به توجه کرده یا مثلا یه چیزی رو می‌خواسته بخره دیگه اومده ازت خرید کرد و دیگه برنامه. ولی یه سریا مثلا حالا یا قیمت زیادی بهش داد یا هر دلیلی که داره یا شما رو فراموش کردن یا هر دلیل دیگه‌ای داره دیگه بهتون توجه نمی‌کنن. پس این داستان استراتژی تخفیف دادن میتونه اینجا خیلی مثمر ثمر باشه و بتونید ازش استفاده کنید. پس جا دارید تا 100,000 تومان حتی بیشتر، یک کم بیشتر هزینه بکنید تا اینو مجددا برگردید، اما به شرطی که یک جرنی مشخص داشته باشید، یک مسیر مشخص داشته باشید تا اینو تبدیل بکنید به یک مشتری فعال، به یک مشتری وفادار. اگه این جرنی رو نداشته باشید آوردنش میشه اون نبایده، یعنی فایده نداره. شما هزینه بکنید 100,000 تومان پول بدید دوباره برگرده، به چه فایده؟ بیاد چیکار بکنه؟ بعد دوباره دیگه بره دوباره 2 سال دیگه برادر نمیشه که. شما باید توی یک جرنی مشخص این آدمو قرار بدید. توی قسمت قبلی هم اون مشتری جدیدم اگر شما میارید اگر مسیر مشخصی براش نداشته باشه بازم اونم الکیه، یعنی شما تخفیف دادید آوردینش ولی هیچ جرنی مشخصی، هیچ فانل مشخصی برای تبدیلش به یک مشتری پرتکرار و پرخرید ندارید و اونم اشتباهه، اونم میشه نباید اگه اونجا بخواید تخفیف. خب باید بعد اینه که اگه شما حاشیه سود زیادی دارید و مثلا حاشیه سود 50% هستش، خیلی منطقیه که بیایید و تخفیف خوبی در نظر بگیرید. حالا قرار نیست عدد اشتباهی رو با آدم بگید یا عدد فیک رو با آدم بگید، ولی اتفاقی که میفته اینه که شما خب با توجه به حاشیه سودی که دارید میتونید اون بخشی از حاشیه سود خودتون رو کم بکنید و به عنوان تخفیف به مشتری ارائه بدید یا به عنوان یک پیشنهاد زماندار بهش ارائه بدید. این پیشنهاد زماندار هم خودش داستان مهمیه، یعنی شما اگر بتونید آدما رو در محدودیت قرار بدید، اگر بتونید توی زمان فشاری قرار بدید که آقا مثلا تا آخر امشب این تخفیف کار میکنه یا تا فردا شب این تخفیف کار میکنه. اما توی این قسمت در نظر بگیرید که تمام رقبای شما یه کالایی رو دارن مثلا 200 واحد میفروشن، اون بهای تمام شدهش برای شما 100 واحد هستش، نهید بذارید 110. درسته شما مثلا خودتون پوزیشن میکنید ارزون فروش، ولی قاعدتا این فاصله 110 تا 200 حالا بگیم 110,000 تومان تا 200,000 تومان یکم فاصله غیر منطقی به نظر میشه. پس شما منطقیه که همون 200,000 تومان یا حتی مثلا 195,000 تومان 190,000 تومان در نظر بگیرید، یه تخفیف مثلا 10% 20% هم بذارید، یا مثلا رو عدد نمیدونم 130-40 تومان داستان رو نگه دارید. درست هم حاشیه سودتون حفظ کردید، هم اون گپ بین رقبا رو حفظ کردید و این تخفیف هم بهش دادید. عملا همگی برنده میشن تو این داستان. یه زمانی هستن که اصلا ما میخوایم تخفیف 100% بدیم. این تخفیف 100% کی به درد میخوره؟ زمانی که ما مثلا میخوایم سیدینگ استراتژی داشته باشیم، دونه پاشی بکنیم، بیایم بگیم آقا با یه چیزی مثلا نمیدونم گلس رایگان مثلا 100% تخفیف رو گلس به شرطی که مثلا اینو بخری، نمیدونم اگه نمیدونم اینو بخری اون یکی رو هم میتونی بهت بگی، یعنی مکمل اون داشته باشه، یعنی بخوای به واسطه اون چیزی که داری تخفیف خوب میدی 90% 80% 100% میخوای مثلا یه چیز دیگر رو کنارش بفروشی. در این مواقع این استراتژی میتونه بهتون کمک بکنه و جذاب باشه براتون.
استراتژی بعدی یا اینه که همون تخفیف رو بخوای بدی بهش بده، اما به جاش مثلا یه خدمت دیگه بهش بده. یعنی مثلا بگو که اوکی اگه مثلا بیای انقدر خرید کنی مشاوره رایگان میگیری، یا اصلا انقدر خرید بکنی ارسال رایگان بهت میدم. یعنی تو به جایی که بیای اون پوله رو بدی مستقیما بهش یا تخفیف رو بهش بدی، میای یه چیز عدینی بهش میدی، یعنی یه چیز اضافه‌ای بهش میدی که حال کنه. مثلا میگه آقا بیا این لپتاپ موبایل بخر گلاسش رایگان مثلا. اینجوری این ارزش افزوده هم بهش میتونه کمک بکنه. بحث بعدی بحث برنامه‌های وفاداریه. این سیستم امتیازی و باشگاه مشتریان هم میتونه یه راه حل خوبی برای مشتریان الانتون، فعالتون یا برگردوندن مشتریاتون باشه. حالا مشتریان جدید شاید براش زیاد جذاب نباشه، ولی برای مشتریان دیگه این میتونه کمک کنه. مثلا بیان آدم‌ها امتیاز جمع بکنن، همون تخفیفی که قرار بوده بهشون بدی رو با امتیاز بهشون میدی. دقیقاً اون امتیاز رو بهشون مثلا با امتیاز مثلا 1000 امتیاز میگیرن، یا تخفیف 10% 20%، همون تخفیفی که می‌خواستید بدی رو اینجا به واسطه این برنامه‌های وفاداری بهشون میدی. و بحث بعدی میشه آقا مثلا اینکه به واسطه معرفی کردن دیگران یه اعتبار بهشون بدی، کد تخفیف بهشون بدی. یعنی عملاً تو داری یه اکتی از اون آدم میخوای، اون اکت رو انجام میده و به واسطش تخفیف میدی. این هم میتونه استراتژی خوبه و جذابی باشه. یه استراتژی دیگه هم اینه که شما بتونید تخفیف‌ها رو به صورت محدود و جایزه‌ای و قرعه کشی در نظر بگیرید. مثلا شما از این چرخه‌ها در نظر بگیرید، چرخونک‌ها رو دیدید، مثلا میان میچرخونن کد تخفیف میگیرن. یعنی آدم اون تلاش میکنه و حس برنده شدن بهش دست میده. یا مثلا اینجا نمیدونم تگ بکنید 4 تا جایزه، مثلا 4 تا اعتبار فلان میدیم، یا کد تخفیف مثلا 100% میدیم، 80% میدیم. شما می‌خواستین اینو بدی، ولی اینو اینجوری درست می‌کنی هم اینگیجمنت ریت رو میبری بالا، هم آدمی یه کاری براش کرده و جذاب بوده. خب من سعی کردم خیلی خلاصه و مفید بهتون بگم که تخفیف بدیم ندیم، کی بدیم، در چه شرایطی بدیم، چه جوری بدیم، با چه باید و نباید و چه استراتژی بدیم. بازم زیاده بخوایم صحبت کنیم میتونیم ویدیو رو خیلی طولانی کنیم، اما اینا دیگه کلیت و مهمتریناش هستش. اما اگر باز نیاز بود، اگه درخواست زیاد بود، میتونم ویدیو دیگه رو هم براتون ضبط بکنم. مرسی که تا الان پیش من بودید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت رو یادتون نره. سابسکرایب رو اگر نکردید لطفاً انجام بدید. اما مهمترین درخواستی که من از شما دارم که کامنت هم بذارید. یعنی آقا ویدیو رو دارید میبینید یه زحمت بکشید کامنت و لایک هم بکنید. این انگیجمنت ریت اگه بره بالا، یوتیوب ویدیو رو به آدمای بیشتری نشون میده. دمتون گرم که تا الان با من بودید. تا ویدیو بعدی، فعلا.